سرخط خبرهای مهم. سفیر آمریکا گفت تاجیکستان میتواند دومین استحصال کننده سرما در جهان شود. پیشنهاد به دومای روسیه دو شهروندی برهم داده شود. اول پرداخت مبلغ بعد برق. امر مقامات به کارخانه‌های کلوب. آرزوتان بخیر باشد بیننده های عزیز. برنامه نویدی بامداده رو با آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان تقدیم شما میکنیم. امروز جمعه 23 می. پارلمان تاجیکستان شرطنامه بین تاجیکستان، قرقیزستان و ازبکستان درباره نقطه پیوست‌شوی سرحدهای دولتی سه کشور را تصویب کرده است. خبرگزاری دولتی خاور با تکیه به پارلمان خبر داد که این سند روز 22 می در اجلاسیه مجلس نمایندگان تصویب شد. شرطنامه مذکور 31 مارس سال جاری از جانب رئیس جمهورهای سه کشور به امضا رسیده بود. هر سه کشور آسیای مرکزی در گذشته بر سر تعیین مرز و عبور و مرور از قلمروهای یکدیگر مشکل داشتند. سال گذشته نامعینی در سرحد تاجیکستان و قرقیزستان سبب زد و خوردهای مسلحانه گشته و از دو طرف دهها کشته و زخمی بر جای گذاشته بود. سرگئی میرانوف رهبر فراکسیون روسیه اودیل برای حقیقت پیشنهاد کرده است که بند مربوط به امکانیت داشتن دو شهروندی از کنستیتوسیون روسیه بیکار کرده شود. زمانی لغو اینستیتوت دو شهروندی فرا رسیده است. وقتی آن رسیده است که انتخاب کرد با کدام کشور تقدیر خود را میپیونده اظهار داشته است. سرگئی میرانوف در صحبت با خبرگزاری تاس. بین تاجیکستان و روسیه نظام دو شهروندی عمل میکند و سالانه صدها تاجیکستانی همزمان شناسنامه روسی را میگیرند. گفته می شود روسیه تنها با یک کشور تاجیکستان شرطنامه دو شهروندی دارد. سازشنامه سال 1995 به شهروندان هر دو کشور امکان میدهد که همزمان شهروندی تاجیکستان و روسیه را داشته باشند. روسیه همچنین با ابخازستان و اسیتیای جنوبی که هیچ کشور مستقلیتشان را اعتراف نمیکند سازشنامه های دو شهروندی دارد. سرمایه‌گذاری آمریکا میتواند برای به دومین استحصال کننده کلانترین سرما در جهان تبدیل شدن تاجیکستان مساعدت کند، گفت سفیر آمریکا در دوشنبه مانوئل میکالر. دیپلمات آمریکایی با چنین پیام در جریان همایش استخراج معدن‌های تاجیکستان و بریتانیا در لندن سخنرانی کرد که 19 می با شرکت هیئت با رهبری وزیر صنعت و تکنولوژی‌های نوی تاجیکستان شیرعلی کبیر و سردار سراداره گیولوژی نزد حکومت الهام جان آی محمدزاده برگزار شد. به نوشته سامانه وزارت کارهای خارجی تاجیکستان در این همایش به علاوه مقامات رسمی اینچنین دهها سرمایه‌گذاران و نمایندگان شرکت و کارخانه‌های صحوی اشتراک نمودند. میانه‌های ماه می سفیر میکالر از ناحیه عینی در ولایت سوخت بازدید نموده از جمله با کار کارخانه استخراج سرمه انزاب و کارخانه کارکرد سرمه امسال شناس شد. او گفت تاجیکستان میتواند به دومین استحصال کننده سرما در جهان تبدیل شود. با سر قدرت آمدن پرزیدنت دونالد ترامپ در آمریکا منفعت‌های اقتصادی و تجارتی در سیاست خارجی کاخ سفید به مد اول برآمد. فعلا معلوم نیست که تا کجا واقعا هم تلاش‌ها برای جلب بیشتری سرمایه‌گذاران غربی به اقتصاد تاجیکستان نتیجه جدی می‌دهد و مشخصاً حاصل فورم لندن چی خواهد بود. در شهر کلوب مقامات امر دادند کارخانه و مؤسسه‌های را از نیروی برق محروم کنند که حق استفاده آن را سری وقت نپرداختند. امر مذکور تلاش برای ستانیدن میلیون‌ها سامانی پول برق بوده است که ماه‌ها و سال‌هاست به حساب برق تاجیک و شبکه‌های تقسیم برق نرسیده است. جزئیات بیشتر در گزارش همکارمان زرانگیز نوروزشاه. در شهر کلوب قرضی بیش از 30 کارخانه از استفاده نیروی برق به صدها هزار و در مجموع به 23 میلیون سامانی رسیده است. در پی قبول قانون نو مقامات حفظی حقوق دادستانی و میلیسیا به شبکه‌های تقسیم برق دستور دادند که برق کارخانه‌های قرضدار را قطع نمایند. یک منبع در ریاست کارهای داخلی منطقه کلوب به رادیوی آزادی گفت که این اقدام فرق نمیگذارد که صاحب کارخانه کی است و تا زمان پرداخت پوره قرض برق دوباره دادن نخواهد شد. رادیوی آزادی به حجت دست یافت که در آن شبکه‌های برقی کلوب بارها از این کارخانه‌ها به دادستانی شکایت بردند اما تا حال به نتیجه نرسیده است. از میان کارخانه‌های قرضدار شرکت کامیل 2010 که به پسر بیک صبور خدای پرزیدنت امام علی رحمان منسوب دانسته می شود قرض بزرگترین را دارد.
تنها قرض 9 کارخانه زیرتوبه کامل 2010 به 3 میلیون و 649 هزار سومانی میرسد که نسبت به 2 سال پیش تقریبا 1 میلیون سومانی بیشتر است. یک کارمند سابق این شرکت به آزادی گفت فعالیت شرکت پورا قطع شده، کارمندان به رخصتی فرستاده شدند. در صدر رویخط قرضداران کلاب کارخانه آب و تشناب قرار دارد که مؤسسه دولتی بوده، قرضش به 13 میلیون سومانی میرسد. در مقام دوم مرکز روشندهی شهر قرار گرفته است که 1 میلیون و 804 هزار سومانی قرضدار است. قرض کارخانه های دولتی باید طبق مقررات قانون از حساب بودجه محلی پرداخت شوند، اما از 30 کارخانه در روی خط بوده 28 تای آن خصوصی می باشند. با وجود تطبیق چاره‌های شدید تا حال معلوم نیست که این قرضها کی و چگونه پرداخت می شوند. تلویزیون آمریکایی CNN معلومات اکتشافی اوکراین را در رابطه با قتل سربازان اوکراینی نشر کرد. به اطلاع منبع در این ثبت شنیده می شود که چگونه یک فرمانده روس امر می دهد که اسیران جنگی اوکراینی کشته شوند. بنا به این گزارش این نوارها از نظر وقت ساعت با کشتار سربازان اوکراینی اسیر افتاده در ماه نوامبر سال 2024 در دهه 90 در رفقه ولایت زاپاروژیه موافقت می کند. در خبر تلویزیونی آمریکایی تاکید شده است که این ثبت‌های صدایی را کارشناسی مستقل دادگاهی سنجیده هیچ شعبه در درستی آن ندارند. خدمات امنیتی اوکراین گفته است در این کشتار سربازان ارتش رقمی 5 روسیه دست دارند. همین سربازان به گفته آنها در جنایت‌های دیگر مثل سرباری یک اسیر دیگر اوکراینی هم دست دارند. دادستانی کل اوکراین گفته است از زمان هجوم روسیه به خاک اوکراین 75 پرونده وابسته به قتل 268 اسیر اوکراینی تحقیق می شود. وزارت دفاع روسیه نخواسته است این خبرها را شرح دهد. در گذشته مقامات روسیه اتهام دست زدن به جنایت‌های جنگی را رد کردند. بخش یک روز تاریخ از مهمترین رویداد تاریخی برای امروز 23 می خبر می دهد. 23 می سال 1997 در تاجیکستان روز جوانان کشور اعلان شد که به قول حکومت هدفش پشتیبانی از نسل جوان است. به این مناسبت هر سال با شرکت گروه‌های معین جوانان که حمایت خود را از سیاست دولت بیان می‌دارند، معرکه‌های جمعیتی و فرهنگی و ورزشی برپا می‌شوند. در حالی است که مشکلات بیکاری و محدود بودن امکانات‌های اجتماعی یا جلب مجبوری به ارتش و مهاجرت کاری است مسائل خیلی جدی جوانان تاجیکستان در سال‌های استقلالیت گردیده است. در تاجیکستان سال 2017 به تغییر قانون نفقه پرداختند که بسیاری از نفقه‌گیرها را ناراضی کرد. تا سال 2017 معاش 2 سال آخر کارمند حساب و به 120 ماه تقسیم میشد و از روی آن نفقه را تعیین میکردند، ولی بر اساس قانون نو مبلغ‌هایی که در طول تمام فعالیت کارگر از معاش به فوند نفقه فرستادند حساب و به 180 ماه تقسیم کرده میشوند. در نتیجه نفقه اکثری بیش از 600,000 بازنشسته از پیشین دیده کمتر شد. در اوج پاندمی کرونا ویروس 23 می سال 2020 ناطق معروف تلویزیون تاجیکستان منیره حکیمова درگذشت. او 63 سال داشت. حکیمова دوامی سالهای استقلالیت به سیمای اول تلویزیون مرکزی تاجیکستان تبدیل شد و برابر با این در فیلم و نمایشنامه‌های جداگانه به حیث هنرپیشه کار کرده است. بانک ملی صبح امروز 1000 روبل روسی را با 129 سومانی، 100 یورو با 1160 سومانی و 100 دلار را 1027 سومانی مقرر کرده است. بینندگان عزیز، سپاس که تا این لحظه ما را همراهی کردید. برایتان صورت خوب آرزو مندم. خدا نگهبان.